و دوستای گل سلام. امروز که یک دونه ریزا آرتیکل خواندم درباره یک ریسرچ از یونیورسٹی سیڈنی که درباره صحت است. صحت در این ترکیب تعلقی بیکٹریایی که دمنه رودہ از مستخص پر دمنه روده کلان و تعلق از قد میکرونیوترینز قد غذاھائے کلان که اونار که است سه دانه بیسیکلی است پروٹینز کربوهیدراتس قد فیت که است. تعلق از این اردو که است نام خواست چیزا کنه دیگه ما اردو طرف رهاش خواست که ما دواره شی بگم دواره امپورتنت چیزی که مو خبر باشه که مثلا دوباره میکرونیوترین بله جسم انسان که است چطور اثر انداز میشه. هر چیز که ما بگید به نظر از ما که است کم است از خاطر از که بسیار بسیار امپورتنت تاپیک است. هر چیز که ریپیت شونه همون قصد ریمایندر ممنه دیاد شما ممنه که لی غذایت خود توجه بدن که شما چیز مخورین چیز نمخورین برای از که است بسیار ضروری است. خب منظور خاطر پیش از که ما استراتژی قد شما شیر کنم و امپورتنس از رو ما چرا درام میخوام شیر کنم کم بیکگراند لازمیه. بیکگراند از خاطر دزی سنس که اکثر شما خبر هستند دوباره چیزا ما هم تا گفتم که ریپیتیشن که است امپورتنت است و یک ریمایندر هم که است. همونطور که تمامی خبر که از من میکرونیوترینت یا غذاھائے کلان سه غذاھائے کلان که است فیت یا چربی خود دایرکت تعلق در قد کلسترول که است من خون انسان که است یا ای طرف دیگه زبان بگی که باعث اگر آدم زیاد کنزیوم کنه یا زیاد مقدار استفاده نه چربی که است خطر ناجوریای دیل والا که است منیش زیادتر است. تمام خبر کامن نالیج است لیکن ما از ریمایندر میگم و امیتر اگر کربوهیدراتس را که شما خبر است من کربوهیدراتس چیز است مثلا که است نان چاول است و امیتر که است شیرینی والا که است چیزا که مومنش که است مخری رنگ کیک وری پیستری وری آیس کریم وری یا مثلا بورا وری به هر حال این میکرونیوترینز اگر مو زیاد استعمال خو چانس دیابتیز یا اور که مو د زبان ازر کی شوگر مگه است ناجوری ازو که است احتمال است. در این قول مومنه دو چیزی دیگه که است یک است پروتئین یک است فایبر. خب فایبر هم که است تمامی امپورتنس خبره که فایبر لازمی است که مطلب خوراک رزمانی جانشون که است زود برو بدر کنه دیگه هر چقدر خوراک منی رودهشون کم تایم سپند کردم قصد برای مو که است خوبه چرا که مو دور قحط سالی مو زندگی نمونی مو که است دیزی دور مردم از کم خوری نمومره و قضیت که از کلو خوری که است ممره. خب امپورتنس فایبر یک طرف اینال که است پروتئین را که است هم زیاد اهمیت میداد نه که مثلا پروتئین که است بسیار زیاد هیلدی دایت است. دیگه همزو خاطر گفتم که تعلقی منی کلان چیزار که است مو خبری که تو زیاد کربوهیدرات کنزیوم منی چانسی دیابتیز زیاد است اگر فرنسال چربی یا فیت زیاد استعمال چانسی ناجوری دیل والا که است زیاد است. دزی وسط من پروتئین بزیال نام زی خاطر ما می‌خواستم شیر کنم که ریسرچ که است درباره پروتئین البته ای درباره مشاهده شده درباره بله انسان نشده دیگه همزو خاطر لیکن بازم یک اویرنس خوبه که مطلب شما در ذهن چون باشه مزامیر که است شما فالو کنین برای چیزش که است. خب شما که است میتونین خودون چون که است بخوانین ما ریکمند نمو همیشه که خودون چون بخوانین باز همیشه ویدیو ما برای وقت ما جورنم که وقت ندارن لازمی طور پر که بور ما پر آرتیکل میخوان ما دوباره یک چند منیت که است میشتم گوشتم چیزا کن. خب منی ازی که است اینا چکار کردن که دا مختلف خوراکاره که منی ازو که است مختلف ترتیبی امزی سه کلان میکرونیوترینز بودن یعنی غذاھائے کلان والا که است کربوهیدراتس پروتینز و فیت و اینا ایتر چیزا کردن که ایتر ابزرو منن که پروتئین که است گت بیکٹریا چینج نه گت بیکٹریا وقتی ما گت بیکٹریا میگی او بیکٹریایی که در روده کلان روده کلان میزنه اکثر شما خبر نیست لیکن بعضم در عنوان ریمایندر که است میگم منی گت بیکٹریا میتونه برایشون فایده مند باشه میتونه برایشون که است نقصان ده باشه. مطلب گت بیکٹریا دورنگه نقصان ده والا فایده مند والا اونایی که شما را برای جذب کدوی غذایت مدد اونار که است بینیفیشیال یا فایده مند بیکٹریا مگه این تایپی بیکٹریا که است عموما وقتی که ما ماس مخوری
منی ماس است، نانی که تروش است، نانی خمیر والا که ما مخوریم منی زو است، از والا فایدمند باکتریا است، یا او چیزاره که مثلا دینوانی ترشی که ما داره که است استعمال مثل سرکه و چیزا که است که نیچرلی که ما جورم چه از والا غذایتا. خلاصه هر غذا که ما زیر خمیر استعمال میشه، مثلا که است سرکه زیر خمیر که است جور میشه، نان که خمیر منش میکس میشه از او که جور میشه، یا مثلا ماس که است تمام از موست بنفیشیل که است ماس اینا که است گت هیلث انسان که است گت وقتی ما گت گپ شم مثلا قبض موستلی روده کلان دیگه اینترچنجبل می ورد استعمال برای هیلث مو که است بسیار فایده مند است. لیکن وقتی که ما شیرینی مخوری بازو فایده مند باکتریا کم میشه، چرا که پاپولیشنی نقصانده باکتریا که است منی جان از مو که است زیاد میشه و او که است مورا همیشه نقصانده والا باکتریا که منی گت ماسته و برین از مور که است سیگنال داده مورا که زیاد مزید شوگر بخور الان که جان وزارت نداره لیکن دیل مو شیرینی میخواد، شیرینی انتر خواسته مورا بس دیگه اگر تو ماس مخوری ترشی مخورین دیگه نه که است هیلدی والا باکتریا شما اضافه مونه، لیکن اگر شما که است شوگر زیاد مخورین، شیرینی والا زیاد چیزا مخورین که است او نقصانده والا باکتریا رو منی روده کلان چون اضافه مونه. در این جمند او غذاهایی که او خوراکایی که ما مخوریم که منی زو پروتئین زیاد است، همزو خاطر ما ای ریسرچ میخواستم با شما شیر کنم اینا که است امور ابزرویشن اینا تر کد مشاهده اینا ای تر بود که وقتی که اینا چیزا مونه مشرک است او غذایت تر میده که اونا که است های پروتئین چیز است او که است گت باکتریا از نار که است چنج نه کمپوزیشن چی چنج نمونه مطلب فایدمند و نقصانده باکتریا تعداد چر که ما شما رو گفتم شما اگر ماس میخورین ترشی میخورین یا شیرینی میخورین برای کمپوزیشن گت باکتریا شم چیزام شد که پاپولیشن کدام باکتریا آبادی کدام فایدمند یا نقصانده باکتریا زاد میشه از او علا سرانداز نموشه این چی که است های دایت پروتئین بلکه یک طور دیگه میشه. وقتی که های دایت پروتئین که مشار که داده میشه اونچه که است چیکار میشه که باکتریا که دمانی موش است اونا که است اکسترا سلولر ویزیکلز که است بدن یا خودی سیل مثلا خودی باکتریا که است چرکی یونی سلولر یعنی یک خلیه مشتمل حساب کو که یک خلیه از منی خلیه که برو بدر ابو چیز که برو بدر منه اونو میشه اکسترا مطلب اضافه اکسترا سلولر یعنی از منی سیلش برو یا از سیلش که است اضافه اونا که است ریزه که است کارگو داره کارگو حساب کنو که مثلا یگو دنه میل یا حساب کنی که مطلب یگو دنه پیکت یا دازرگی ور که موگی که است بار یا دازرگی موگی پندکی خوب ورد در نظر مطلب سیلز است میخوای که است از منی سیل برو بو چیز که است رایی کنم که است از یک پندکی جور نم سامانه که است برو بدن این باکتریا هم که است ریزه پندکی بدن ما اینی فوتوار که است این دوم اکسترا سلولر ویزیکل مطلب اینا که است مختلف تایپ خودشون که است میتن سرچ کن ما اینر که است کلو خوش ما چر که شمور مختلف تایپ اکسترا سلولر ویزیکلز که است منیش نشون ده اکسترا سلولر ویزیکل بیسیکلی که است حساب کنو که یگو دنه غباره است که گرچی چربی داره و منی ازو که است سلولر متریال خو میندخته. خب وقتی که اینا پروتئین را بخشش باشه وقتی که اینا باکتریا را های مشره ما اینجا درو غلط بیانی منم درو وقتی که اینا مشره که است های پروتئین دایت که داد باز گت باکتریا از نام یا مو روده کلان از که باکتریا بود اینا که است ریزه غباره که است برو بدر کرد یا اکسترا سلولر ویزیکلز اینا برو بدر که منی ازو که است ژنتیک متریالی از پروتئین بوده. دیگه شما همیشه خبره که وقتی منی جان از مو یگو فارن چیزا محسوس کنه وقتی که جان از مو محسوس کنه که یگو خارجی چیز منی جان آدم ماده که باید اونجا وجود نداشته باشه بس امیون سیستم آدم یا قوت نظامی قوت دفاعی انسان که است اکتیویت میشه کوشش نو چیزا که است بخش از منی جان آدم برو در کنه. دیگه اینجا وقتی که پروتئین که است وقتی که مشاهده ولی های دایت بودن و او دبنی گت از ناکی مورا باکتریا وقتی که های پروتئین از ناکی میرسه اونا که است پندکی یا اکسترا سلولر از منی جان بودن که منی از ناکی است ژنتیک متریال از ناکی است بوده وقتی که تر موشه جان محسوس مونه که اینجا گو چیز درو اٹیک مونه منی روده که است درو اٹیک میشه همزو خاطر اونا که است دمو
مثلا خود روده رو حساب کنید که مثل یک توب بری باشه در گرد از که سیل است و سیل لاینینگ موقع درونی توب بری که است. اگر محیط محسوس کنید که روده رنگ یک پایپ بری است درونی از پایپ که لاینز است اون که است ما سلولر لاینز است میگه در اون که است اینا چیکار نکی سیلزی قوت مدافعت دارن. کاری سیلزی کاری خلیه‌های قوت مدافعت یا مثلا که است امیون سیستم والا سیلز کار از است که فارن بادیز را یا ویروس باشه یا بیکٹریا باشه یا چیز که برای جان آدم خطر باشه حتی که سیلز خود انسان که برای جانش خطر باشه اونها کوشش نکنه او بکشه. خب بعضینا که استمزو خاطر داون که است امیون سیستم سیلز که است گرد از اضافه میشه دیگه. یالی چر کی اینی ابزرویشن را اینا کده یالی مطلب چی معنی میده برای هلت انسان چی معنی میده چر کی برای انسان نشده متوال خبر نی استری که است صرف برای موش است لیکن دو چیزا که است اینجا میتونه باشه. یک چیز است دو احتمالات منیزی میتونه باشه، یک چیز میتونه فایده مند، یک چیز است نقصان ده. احتمالی چیزی است چرکی اونجا که دبنی گرد روده که سلول لاینز است در اونجا چرکی مقداری امیون سیستم والا سیلز کست یا قوت مدافعیت انسان کست خلیه ازو کست اونجا چرکی موجودگیش زیاد میشه در گرد روده از خاطر ازو کست چانس انفکشن روده کم میشه، یعنی کست فایدهش است. لیکن نقصان از چیز است وقتی که امیون سیستم والا سیلز گرد روده است رودر کست آمستلجینه اونو آمستلجی کست باعثی ناجوریا میشه کست مثلا کست یک ناجوری که نادر و گپ شمیزنه کست کرون دیزیز است. دمنی کرون دیزیز کست روده کلان کست آمس منه بزو میتنه خون شنه میتنه بلغمی شنه واقعی خودشون کست میتنه بخن و موتر کست کولایتس اردو ازی ناجوری کست میست که روده آمس نه. خب به هر حال ما در ساده زبان میخوایم بگم های سمرایز میخوایم کنم که وقتی های پروتئین دایت نه چیزر میده موش میده موش کستا بیکٹریاش کستا اکسترا سلولر ویزیکل پرودوس نه که منیزو ژنتیک متریال شستا او ژنتیک متریال کستا از فارن بادی محسوس منه گو تریت محسوس منه برای جان خو کستا بزمزو خاطر موش جان موش کستا قوت مدافعت والا که مو وایت بلد سیلز نارمالی مگی اونار کستا رش منه اونار کستا مورد ولی روده مقدار از کستا اضافه میشه در گردی لاینینگ روده کستا دزی کستا یعنی دو احتمالات داره. یک احتمال چی است که مطلب انفکشن را کستا منه روده کستا مقدارش کم منه ایش فایده مند است. نقصان چی است که روده میتونه آمس کنه از ریاکشن و این کستا باعثی درد و دیسکمفورت و باعثی دمنی گلابرو کستا ویست پرودکت آدم که مریض خون و بلغم و باعثی تکلیف کستا اونج کستا شونه. به هر حال این یک ریزن نیوز بود که است ما میخواستم قد شما شیر کنم تا که مطلب اویرنس درباره هلت که است زیاد شده. خب ذاتی خیال از من چیز است در این نوع که ما ایره مگم ذاتی خیال از من میشه این است که دایت بیلنسد که است باشه او که است زبردست. مطلب اگر توتالی روغن از من چرک روغنم جان از مو ضرورت در توتال روغن از من جان خب رو در کنی ایم غلط است. چرک جان از مو انرژی در کار داره چیزا که است سورس انرژی است کربوهیدرات هم خاطر توتال کربوهیدرات بند کدورم که است غلط است. باز مو پروتئین هم ضرورت داره، باز پروتئین باید مقدارش کم زیادتر باشه، باز امیتر که است مو فایبر هم زیاد ضرورت داره. یعنی چیزا خاطر که است یک دایت کی بیلنسد و زبردست. های پروتئین دایت هم میتونه مسئله جور کنه، های زیاد روغنی والا هم که است میتونه نقصان بده، زیاد چیزا استارچی والا یا شیرینی والا چیزا هم که است کربوهیدرات هم طور میتونه نقصان بده. خاطر یک خوراکی که منش که است هم فایبر شامل منی، هم که است منش پروتئین و هم که است کربوهیدرات هم که است کم مقدار اویل که است هم اینا که است یک انتر بیلنس دایت که است جور. این مطلب یک ذاتی خیال از ماست. ما دکتر نیستم، همیشه خودشون باید که است ریسرچ از خود کنن، خودشون که است مطابق ریسرچ و آگاهی از خودشون که است برای هلت که است دیساید کنن. مشوره از مر که است زیاد توجه ندین اینوان انفورمیشن که است میتونن بگن گوش کنن که است. خب امید کنم که گوش زیاد گرفته باشین. یک جهان تشکر.